سلام سلمان. منو یادت نمیاد؟ زینم. چرا؟ اتفاقا یادم میاد. عجب ماشینی، مال خودته؟ چطور؟ یعنی بهم نمیخوره؟ نه بابا، شوخی کردم. منو ول کن، از خودت بگو. تو کجا اینجا کجا؟ هیچی، ماشینم خراب شده بود، برای همین گفتم پیاده برم. بیا سوار شو، میرسونمت. داشه. چه پول و پله‌ای به هم زدی ها؟ چجوری انقدر زود وضعت خوب شد؟ لطفا نپرس رفیق. فرض کن همش جادو و جنبل بوده. یعنی چی؟ نمیفهمم. در عرض یه شب سرنوشتم عوض شد. ماشاءالله داری پسر. اما چطوری؟ بازی میکنم. اگه کسی میخواست با بازی کردن پول در بیاره، تو توی دوران کالجمون قهرمان میشدی. اگه با هم تیم شی میتونیم همه رو بزنیم. کارتمو بگیر. اگه کمک خواستی به هم زنگ بزن. اما توصیه میکنم با من تیم شی. با هم کلی کار میتونیم انجام بدیم. بفرمایین، اینم چای. عمران، این اصلا خوب نیست. وقتی داداش سلمان دستش تنگه باید بهش کمک کنیم. تبسم اگه یه ذره به دختراش اهمیت میداد، به خدا قسم همون موقع موافقت میکردم. اما میدونی مشکل من چیه؟ اون داره همه چی رو میندازه تقصیر دخترای بیگناهش. همش هم به خاطر اون دخترای عوضی جهان‌آراه. پس هر اتفاقی که افتاده حتما حقش بوده. خدا خواسته که اینطور بشه. وقتی سلمان همه چیزو از دست بده، چهره واقعی جهان‌آرا براش فاش میشه. حتی اگه ذات واقعیش هم رو بشه، بازم اون فقط هرچی جهان‌آرا بهش بگه رو قبول میکنه. خدا میدونه چرا رومینا و دختراش دارن به خاطر اشتباهی داداش سلمان اذیت میشن. تبسم حس میکنم باید با آبجی رومینا و خاله هر کمکی که میتونیم رو بکنیم. فقط خدا میدونه چطور قراره زندگیشون رو ادامه بدن. فکر کنم بهتره بریم خونه‌شون و یه سری بهشون بزنیم. پس چاییمونو بخوریم بعد بریم.